अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। هنا این روزا حال مامانت چطوره؟ خوبه خدا رو شکر، خیلی بهتر از قبله. تو بیمارستان نور داره درمان میشه نه؟ آره بیمارستان نور میره، بهت گفته بودم. دکترش کیه؟ دکتر بلال. ولی آخه اونجا که دکتری به اسم بلال نداره. درسشو تازه تموم کرده، از امریکا اومده. آها که اینطور خوبه. هنا داشتم فکر میکردم که چرا مامانتو نیاریمش اینجا. چرا؟ برای چی بیارم؟ ببین اون داره تنها زندگی میکنه. اگه حالش بد بشه و به چیزی نیاز داشته باشه حداقل ما اینجا هستیم. تو اینجا خیلی بهتر میتونی مواظبش باشی. فکر خوبیه ممنون، ولی مامانم نمیاد اینجا. چرا نمیاد؟ راستش تو که مامانو میشناسی، میدونی چقدر طرز فکرش قدیمیه. اون خونه دخترش آبم نمیخوره، چه برسه بیاد بمونه. پس من خودم میرم باهاش حرف میزنم. اگه دامادش بگه حتما قبول میکنه نه؟ آره اینطوری بهتره، شاید اون حرف تو رو قبول کنه. تو بگو ببینیم چی میگه. دیگه کم کم بخواب، فردا باید بری سر کار. باشه الان میخوابم. شب بخیر. الو الو مامان، چی شد این وقت شب یاد مامانت افتادی؟ یه کاری داشتم، میخواستم بهت بگم. اسیم به شما زنگ میزنه و میگه که بیاین خونه ما با هم زندگی کنیم. شما هم خیلی رک جواب رد بدین، بهش بگین من خونم رو ول نمی‌کنم بیام. ها؟ اسین میخواد بهم بگه بیام خونتون زندگی بکنم؟ اون برای چی میخواد من بیام اونجا زندگی کنم؟ تو چرا نمیخوای من اونجا زندگی کنم؟ معلومه مامان، واسه اینکه داری تنها زندگی میکنی، نگرانه که مبادا اونجا تنهایی مریض بشی. ما هم که تنهایی، میگه بیا اینجا و با هم زندگی کنیم. خدا ازش راضی باشه. خب پس این شد دلیلی برای اسین. تو به من بگو ببینم مشکل تو چیه؟ تو چرا نمیخوای من اونجا زندگی کنم؟ مامان به نظرت خوبه بیای همه عمرت خونه دخترت زندگی کنی؟ این دلیل که خیلی علکیه. تو دلیل اصلیشو بگو. همونی که الان گفتم. ببین دخترم، من مادرتم. اونقدر تو رو میشناسم که بدونم دلیل مخالفتت چیه، مگه نه؟ راستش اینه که اسین میخواد من تنها نباشم، اما تو نمیخوای من بیام اونجا چون بهت گیر میدم. نصیحتت میکنم، درسته؟ تو از نصیحت کردن بدت میاد. من بهت میگم این خوبه اون بده، تو اینا رو نمیخوای، مگه نه؟ دقیقاً واسه همینه بهت گفته باشم به اسین بگو که نمیتونی بیای. باشه؟ خدافظ. مامان عجیبیه. خاله من میخوام که شما بیاین و با ما زندگی کنین. آخه درست نیست تنها زندگی کنید.
پسرم، من یه عمر تنها زندگی میکنم. به تنها زندگی کردن عادت دارم. اون که درسته، ولی وقتی حالتون خوب شد دوباره برگردین خونتون. آخه الان دارین درمان میشین و نباید تنها بمونین. اصلا درست نیست خاله. درمان من کاملا خوبم پسرم. برای چی باید درمان بشم؟ مامان راستش منظور اسین اینه حنا، که من خودم میتونم حرفامو بزنم. لازم نیست تو بپری وسط و توضیح بدی. خاله، منظورم اینه که تا وقتی بیماریتون تموم نشده میتونین با ما زندگی کنین. بیماری؟ آره راستش حنا اینو به هم گفته بود که به خاطر بیماریتون همه چی رو زود فراموش میکنین. نگفتم نه. حنا، من چه بیماری دارم؟ به من بگو بدونم. خاله شما تومور مغزی ندارین؟ چی؟ این چه حرفیه؟ من تومور مغزی دارم؟ آره حنا؟ آره حنا به هم گفته بود همه چیز زود از یادتون میره. اسین من اصلا همچین حرفی نزدم. کافیه دیگه حنا، کافیه. باورتون میشه خاله که دخترتون اینقدر دروغگو و حق بازه؟ این همچین حرفی زده؟ آره پسرم، منم باورم نمیشه. اسین من کی بهت دروغ گفتم؟ حنا بسته دیگه. من رفتم بیمارستان نور، اونجا اصلا همچین پرونده‌ای نبود. مامانتم هیچ مشکلی نداره. تو فقط به خاطر یه مقدار پول دروغ تحویلم دادی؟ خجالت نمیکشی؟ تو چقدر آدم پستی هستی؟ اسین با من اینجوری حرف نزن. چرا متوجه نیستی؟ مامانم نمیدونه. من که گفته بودم نمیدونه. تو برو خونه، من میام توضیح میدم. حنا، من هیچ علاقه‌ای به شنیدن مزخرفاتت ندارم. میدونم که فقط دروغ تحویلم میدی. به من گوش کن. تا وقتی سر عقل نیومدی همینجا بمون. هر وقت که عاقل شدی اون وقت به فکر خونه اومدن باش. اسین وایسا گوش بده. یه لحظه گوش بده. اگه به هم فشار بیاری پس باید بریم خونه و با هم حرف بزنیم. من اینجا نمیمونم. بیا حنا، بریم. اگه تو با من بیای یا من یه دقیقه دیگه اینجا باشم، ازدواجمون همین الان واسه همیشه تموم میشه. همینجا بمون. ها؟ نوری دیگه نمیخوام از این بخورم. بذارش سر جاش. بذار دیگه. امروز کباب گوشت میپزیم باشه. خسته شدم از بس غذای مریضا رو خوردم. پس من درست میکنم. شما برین استراحت کنین. آخه هنوز کامل خوب نشدین خانم جان. من کاملا خوبم. در ضمن یه خانوم باید خودش به کار خونه برسه. مریض باشه، حالش بد باشه، کار که مرخصی نداره. ای بابا خانم جان، من که هستم. شما نگران نباشین، خودم به کارا میرسم. گفتم که خودم کار کردن رو دوست دارم. در ضمن وقتی خودت به کار خونت برسی تو زندگی خیر و برکت میاد. چرا داری میخندی؟ خب یاد حنا خانم افتادم. اون میگفت که من خانم این خونم و خدمتکار نیستم که کارا رو انجام بدم. یکی هم شما این که میگین من خانم این خونم و خودم میخوام به کارا برسم. خدای من، قربون بزرگیت برم. مامان بزرگم همیشه میگفت مرد دلش میخواد زنش مسئولیت خونش رو به عهده بگیره. از دیدنش خوشحال میشه. حالا هر چقدر خدمتکارم تو خونه باشه، اما وقتی زنش رو میبینه که به زندگیش میرسه و مثل پروانه تو خونه میپره، زنش بیشتر از قبل براش با ارزش میشه. مامان بزرگتون خیلی درست گفتن خانم جان. پس بودو به کارا برسیم. ببین تو گوشت رو از توی یخچال در بیار، منم پیازا رو خورد میکنم. باشه چشم. برو. واقعا که امروز زندگی تو خراب کردی. کاش اصلا هیچ بچه‌ای نداشتم. خدا همچین بچه‌ای رو نصیب هیچ کس نکنه. باشه تو هم نفرینم کن، ولی هیچ کدوم ازم نمیپرسین که برای چی این کارو کردم. چی کار کنم؟ هان؟ با این کارات بشینم برات دعا کنم؟
تو مادرتو مریض سرطانی کردی. دستمو ببرم بالا بگم خدایا دخترمو خوشبخت کن؟ آره بگم همیشه خوشحال باشه؟ مامان به من گوش کن. با گفتن من مگه مردی؟ واقعا مگه مریض شدی؟ مگه الان چیزی شده؟ بپرس برای چی این کارو کردم. تو چت شده؟ این حرفا چیه که میزنی؟ ببین مامان جون، من هر کاری میکنم به خاطر خودمونه. نه، من آرزوی مال و منال ندارم که با اون زندگیمو خراب کنم. مامان محض رضای خدا گریه کردن رو شروع نکن. اول اون دعوام کرد، حالا هم تو شروع کردی. هیچ کس نمیخواد بفهمه توی مغز من چه خبره. اگه من دختر بدیم، تو هم مادر خیلی بدی هستی. ای خدای من، این دختر چشه؟ ای خدای بزرگ، آخه من چه گناهی کردم که دارم اینجوری تاوانشو پس میدم؟ منو ببخش خدایا، منو ببخش. اگه گناهی کردم منو ببخش. خدای بزرگ دخترمو به راه راست هدایت کن. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. این دفعه بدجوری به دام افتادم. راه نجاتی به نظرم نمیرسه. اسینو چجوری توجیه کنم؟ همه نقشه هم خراب شد. هر کاری دلت خواست کردی، نه؟ تو اصلا به حرف من گوش ندادی. زنگ زدم بهش ولی جواب نمیده. آره دیگه، بعد از اون همه اتفاق کی دلش میخواد با تو حرف بزنه ها؟ پس چیکار کنم؟ برم به پاش بیفتم؟ دخترای عاقل همیشه به فکر سر و سامون دادن زندگیشونن، اما توی احمق همیشه در پی خراب کردن زندگیت بودی. ماما خواهش میکنم بس کن دیگه. به اندازه کافی اعصابم خورده، خرابترش نکن. تمام این کارایی که کردی از بیفکریای خودت بوده. ببین، حرف منو گوش کن. پاشو برو خونت. اگه مرد عصبانی باشه، زن نباید میدونو خالی کنه. باید بری خونت، بری مشکلتو حل کنی. لطفاً غرورتو بذار کنار، برگرد پیش شوهرت. چی شده؟ به چی فکر میکنی؟ هرچی من میگم و گوش کن. تو آدم نمیشی. تو درست بشو نیستی. تو به حرفای من گوش نمیدی. میدونم الکی انرژیمو هدر دادم. کجا میری؟ خونه خودم. آفرین، کار خیلی خوبی میکنی. تصمیم درستی گرفتی. اگه نذاش برم داخل چیکار کنم مامان؟ نه، اینجوری نمیشه. تو معذرت خواهی کن. محض رضای خدا سعی کن زندگی تو نجات بدی. ببینیم اصلا رام میدی تو خونه یا نه. خدایا خودت زندگی دخترمو نجات بده.
الینا، نوری میگفت کل روزو تو آشپزخونه داری کار میکنی، حتی بعضی از کار نوری رو هم انجام میدی. یکم استراحت کن عزیزم. نه اصلا اینطوری نیست. من فقط یه خورده به کارای آشپزخونه میرسم، نه بیشتر. ببین، کار که هیچ وقت تمامی نداره، ولی استراحت خودت هم مهمه. راستی الینا جان، میخواستم بگم اصلا تنهایی بیرون نرو عزیزم. هر جا خواستی بری با شهزاد برو. برای مشاورم که میخوای بری، بهتره اونم با شهزاد بری باشه. مشاوره؟ کدوم مشاوره؟ اینو کی بهتون گفته؟ نه شهزاد همینجوری یه چیزی گفت، ولی از جزئیاتش چیزی برای من تعریف نکرد. خانم جان شما؟ آره اومدم. اسین کجاست؟ خانم آقا که رفتن شرکت. خیلی خوب، برام صبونه بیار. باشه چشم خانم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو اومدی؟ تو؟ آره من اومدم. ولی تو اینجا چی کار میکنی؟ اسین، من اینجا نباشم کجا باشم؟ از من میشنوی برو به جهنم، ولی لطفاً اینجا نباش. اسین، محض رضای خدا اینطوری نگو. اینجا خونه منه، تو هم شوهرمی. اسین، منو ببخش لطفاً، من اشتباه بزرگی کردم. من از سر نادونی بهت دروغ گفتم. منو ببخش اسین. هانا تو این دفعه اشتباه نکردی، بلکه گناه کردی. اسین، اگه از انسان گناه سر بزنه میتونه طلب بخشش کنه و بخشیده بشه. هانا تو چند بار منو احمق فرض کردی، چند بار به هم دروغ گفتی، شاید حتی خودت هم یادت نباشه. من هیچ وقت تو رو احمق فرض نکردم. من بدون اینکه بخوام بهت دروغ گفتم، اما هیچ وقت تو رو احمق فرض نکردم. بس کن هانا، دیگه نمیخوام این بهونه‌های الکی و دروغا و مزخرفاتتو بشنوم. خسته شدم از دستت. تو از من خسته شدی؟ آره چرا ازت خسته نشم؟ چرا؟ یه دلیل برام بیار که چرا واقعا ازت خسته نشم. هر روز قولای الکی و بهونه و دروغ. آدمی که هیچ اعتمادی به حرفاش نیست، من چطور از دستش خسته نشم؟ حسی لطفا، من بهت قول میدم دیگه این کارو تکرار نشه. واسه آخرین بار یه فرصت دیگه بهم بده. هانا با دقت به حرفام گوش کن. تو دیگه هیچ فرصتی برای جبران نداری. من دیگه نمیبخشمت. سلام. الان حالت چطوره؟ خوبم. ولی انگار بانو اخم کرده. چون یکم ناراحتم. چرا؟ مگه اتفاقی افتاده؟ فروح به هم زنگ زده بود. از مشاورم میپرسید. چرا شهزاد؟ چرا در موردش بحث کردین؟ الینا در موردش بحث نکردیم.
فقط باهاش مشورت کردم. نباید میکردی. ما زن و شوهریم شهزاد. پنهان کردن نقطه ضعف‌ها و کمبودای همدیگه وظیفه‌مونه. حفظ کردنشون وظیفه‌مونه. نه اینکه بریم و همه جا جار بزنیم. اگه یه حرف خصوصی تو به یکی بگم خوشت میاد داره؟ نه. خب منم از این رفتارا خوشم نمیاد. الینا، من اصلا فکرم کار نمی‌کرد. خیلی نگرانت بودم. آبجی هم خیلی اصرار کرد. منم بهش گفتم. من معذرت میخوام. از این به بعد مراقبم. قول میدم. حرفای خصوصیمون رو به کسی نمیگم. گفتم که معذرت میخوام. باشه. گوشامم میکشم. نکن. بخشیدم. غذا میخوری گرم کنم؟ آره گرم کن. لباس عوض کنم بیام. بخند دیگه. میرم آشپزخونه. زود بیا. اسین غذای مورد علاقت رو پختم. همشو خودم درست کردم، فقط مخصوص خودت. ببین یه کاری کن، زود دست و روتو بشور که با هم شام بخوریم. من دارم میرم بیرون. کجا میخوای بری؟ خونه دوستم مهمونیه، همونجا شام میخورم. لطفا منتظرم نباشه شامتو بخور. خب بهم خبر میدادی، منم باهات میومدم. چیزه من 5 دقیقه حاضر میشم. خانواده رو دعوت نکردن و اگرم میکردن من نمیخواستم ماجرای دفعه قبل دوباره تکرار بشه. فعلا خداحافظ. این خاموش کن. شهزاد، تو مهمونی رو ول کردی و اومدی اینجا تنها؟ حالت خوبه؟
من خوبم. حال خانومت چطوره؟ اونم خوبه. تو بگو، زندگی چطور میگذره؟ زندگی تو چطور میگذشت؟ بالاخره تو هم با اون زن چند صباحی زندگی کردی. در مورد اون نمیخوام فکر کنم نه حرف بزنم. آره، حرفت کاملا درسته. نبایدم حرفی بزنی. چی شده؟ همه چی خوبه؟ داداش، دیگه اون دوستی قبلیمون نمونده که بخوام بهت بگم همه چی خوبه یا نه. دوستیمونو من تموم نکرده بودم. آره، ولی به خاطر یه زن تموم شد. و اون زن الینا نه، حنا بود. گرچه تو هنوزم فکر میکنی که به خاطر الینا بوده. دیگه فکر نمی کنم. بی خیال، میخواستم با چند نفر آشنات کنم. میتونی بیای؟ نه، من همینجا میمونم. تو مطمئنی؟ آره. باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. باورت میشه اسین که الینا برات بیشتر از حنا قابل اعتماد شده؟ که بیشتر از زن خودت به یه زن دیگه اعتماد داری؟ حتی الینا رو درست نمیشناسی. شهزاد راست میگفت. من تو شناخت حنا اشتباه کردم. هم حنا هم احتمالاً الینا. مهمونی چطور بود؟ خوب بود. تو شام خوردی؟ آره، خیلی وقته. آفرین. الینا، امشب اسینو دیدم. خب خیلی ناراحت به نظر می رسید. یعنی چی؟ یعنی اینکه از رفتار و حرفاش معلوم بود که چهره واقعی حنا رو دیده. بالاخره یه روز میفهمید. خیلی براش ناراحت شدم. چرا تو براش ناراحت میشی؟ تو خیلی تلاش کردی حقیقت رو براش توضیح بدی و بهش بفهمونی، ولی اون نخواست گوش بده. در ضمن تو کاری که با من کرد و فراموش کردی. هیچی رو فراموش نکردم الینا. همینجوری گفتم. یعنی امشب که اینطوری دیدمش خیلی ناراحت شدم. اون خودش مقصر این حال و روزشه. نیازی نیست تو براش نگران باشی. الینا، من راجع به اسین حرف میزنم تو بدت نمیاد؟ من چرا بدم بیاد؟ مگه باهاش چه رابطه‌ای دارم؟ این جای خوشحالی داره. چرا؟ چون وقتی در مورد اتفاقای گذشته حرف میزنیم تو واکنش منفی نشون نمیدی. این نشونه خیلی خوبیه، مگه نه؟ شاید. من لباس عوض کنم بیام. الینا، چرا داری سر و صدا میکنی؟ تو دوربینو گذاشتی تو اتاقم؟ آره؟ تو این کارو کردی؟ آره؟ الینا ولم کن. دیوونه شدی؟ من چرا باید تو اتاق خودمون دوربین بذارم؟ پس این چیه؟ ها؟ این چیه؟ من نمیدونم. پس کی میدونه؟ ها؟ همش دروغ بود.
همه اتفاقایی که افتاد سوء تفاهم نبود. آره، همه چیو خیلی خوب فهمیدم. اون اتفاقاتی که برام افتاد همش درست بود. حبس شدنم، گم شدن گوشیم، قطع شدن تلفن خونو، الانم این. آره چرا این کارو کردی؟ بهم بگو. الینا، صداتو بیار پایین. من در این مورد هیچی نمیدونم. کار من نیست. تو هم مثل علی شوهر بدبین هستی. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.